سلام دوستان عزیز، دکتر یعقوب نظری در خدمت شما. دوستان عزیز، امروز میخواهم درباره کسانی که زیاد لاف میزنند، منم زیاد میگویند، برایشان معلومات بدم. دوستان عزیز، کسانی که زیاد لاف میزنند، زیاد از خودشان تعریف میکنند، آنها هم به ضمیر ناخودآگاه شما بسیار زیاد آسیب میرساند. این به این معناست بعضی کسان میگویند من همه چیز دارم، خانه دارم، موتر دارم، پول دارم، من همه چیز دارم. غیر مستقیم توهین میکنند، میگویند تو نداری، من دارم، من همه چیز دارم. غیر مستقیم شما را توهین میکند. این به ضمیر ناخودآگاه شما بسیار زیاد آسیب میرساند. بعدن شما فکر میکنید خیلی من کی هستم، من چی هستم، من هیچ چیز ندارم. شما بعدن به مقایسه میافتید. بعدن شما خودتان را از درون خودتان را کم ارزش، بی ارزش فکر میکنین، بی ارزش فکر میکنین خودتان را از درون. انسانی که زیاد لاف میزنن، زیاد منم زیاد میگویند، آنها به ضمیر ناخودآگاه شما بسیار زیاد تأثیر میگذارد. دوستان عزیز، انسان هایی که پول دارند، به ثروت رسیدن، انسان هایی که پولدار هستند، میلیونر هستند، آنها هیچ وقت نمیگویند من پول دارم، من ثروت دارم، به خاطر که آنها خونسرد هستند. مردم میفهمند آنها میلیونر هستند. اگر میلیونر نباشند، انسان ها تنها خودشان را میخواهند با گفتن به دیگران، میخواهند خودشان را آرام بسازند، مردم را بگویند بلی من دارم، من همه چیز دارم، من همه چیز دارم. تنها میخواهند به دیگران بگویند همه چیز دارند و خودشان را خوش بسازند. در اصل آنها از درون هیچ هستند، از درون هیچ چیز ندارند، کمبود احساس پول میکنند. انسان اگر میلیونر نباشد هیچ حق ندارد بگوید من پول دارم. میلیونر که نباشی پول نداری، به خاطر که احساس کمبود پول میکنی. دوستان عزیز، بهتر است انسان هایی که زیاد لاف میزنن دوری بکنین، زیاد به ضمیر ناخودآگاهتان آسیب نرسانید. دوستان عزیز، اگر شما به ضمیر ناخودآگاه شما بقبولانید که شما یک انسان با ارزش هستید، شما یک انسان ایدئال هستید، شما یک انسان منحصر به فرد هستید، اگر واقعا بتوانید به خودتان قبولانده بتوانید، شما میتوانید موفق شوید. دوستان عزیز، ضمیر ناخودآگاه بسیار چیز مهم است. انسانی که ضمیر ناخودآگاهشان قبولانده بتواند که منحصر به فرد هست، لایق هست، با استعداد هست، قوی هست، بسیار یک انرژی قوی می داشته باشین، بسیار یک انسان فعال با انرژی می باشین. دوستان عزیز، شما می توانید با تکرار کردن کلمات مثبت من می توانم هر کاری را بخواهم، من می توانم، من با ارزش هستم، من لایق هستم، من با استعداد هستم، من قوی هستم. همیشه تکرار کرده برین. گپ های منفی را از ذهنتان بکشین.
زمانی که شما هر روز کلمات مثبت را گفته برید، من میتوانم، من میتوانم، من قوی هستم، همین کلمات تکراری را زیاد تکرار بکنید، شما میتوانید به امید آرزوهایتان برسید. شما میتوانید قوی باشین، مستحکم باشین، با انرژی باشین. دوستان عزیز، ضمیر ناخودآگاه بسیار یک چیز مهم است. ضمیر ناخودآگاه ما ترس خورده، ضمیر ناخودآگاه ما از طفولیت، از خردسالگی ترس خورده. شما باید فهمانده بتوانید، به خودتان قبولانده بتوانید که شما را ترساندن. شما یک انسان ایدئال هستید. دوستان عزیز، ضمیر ناخودآگاه شما زمانی قبول میکند که شما به خودتان باور داشته باشین، به خودتان ایمان داشته باشین، به خودتان اعتماد داشته باشین، به زیبایی بودنتان، به مقبول بودنتان، به استعدادهایتان باور داشته باشین. دوستان عزیز، بسیار یک چیز مهم درون شماست. از درون یک احساس آرامش داشته باشین، از درون یک احساس خوب، بهتر فکر بکنین به خودتان. دوستان عزیز، انسانی که از درون خوش نباشد به دیگران خوشیش را داده نمیتواند، به دیگران تحفه داده نمیتواند. انسانی که از درون خوش نباشد، انسانی که از درون یک روحیه قوی نداشته باشد، به دیگران روحیه داده نمیتواند. دوستان عزیز، مهم درون شماست. اگر شما از درون خوب باشین، شما به بیرون هم میکشین. دوستان عزیز، کسانی که شکست میخورند، گوشه‌نشین میشوند، آنها روحیه خودشان پایین میآیند. یعنی بعدن آنها احساس میکنند زمانی که من شکست خوردم، تمام دوستانم از پیش من رفت. اگر نه، هیچ کس هیچ جای نرفته، تنها روحیه خودش پایین آمده، خودش را احساس کم ارزشی میکند، احساس بی ارزشی میکند، احساس میکند همگی دوست ندارن، از درون همان قسم فکر میکنن. در اصل مهم پول نیست، مهم همان درون شماست، مهم خود شما هستین. شما یک انسان با انگیزه، با روحیه قوی داشته باشین، شما را همگی دوست می داشته باشن. مهم خود شما هستین. دوستان عزیز، هیچ وقت خودتان را بی ارزش احساس نکنین. همیشه قوی باشین، مستحکم باشین. دوستان عزیز، اگر ویدیو برای شما خوشایند باشد، لایک بکنید، کامنت بگذارید، سابسکرایب بکنید، زنگوله را هم به خاطر حمایه بنده زنگوله را هم بزنید.